کالبد جسمانی خود بیرون می شود و پس از درک و مشاهده عالم بیرون از جسم دوباره به بدن خود باز می گردد. اینها مسافرانی هستند که از آن دنیا بازگشته و برای ما خبرها دارند، اما ما نمی پرسیم و آنها نمی گویند و اینک اما وقت گفتن است و شنیدن. چه اتفاقی افتاد؟ 16 فروردین سال 97 وقتی داشتیم از خونه پدریم توی شهر لنده استان کوگیلوبای رحمت لنده بله کوگیلوبای رحمت برمیگشتیم حالا سمت شهر سمنان، چون من محل کار زندگی خودم شهر سمنانه. توی مسیر برگشت بین دو تا شهر گچساران و یاسوج تصادفی برامون پیش اومد. برای سرنشینان ماشین چه اتفاقی افتاد؟ من خودم بودم، همسرم و دخترم و برادرم که عقب نشسته بودن. حالا شکر خدا برادرم هم حالا حادثه جدی اتفاق جدی براش رخ نداد، ولی متاسفانه همسرم خیلی اذیت شدند. یعنی همسرتون آسیب دیدن؟ خیلی آسیب دیدن، چندین بار عمل جراحی داشتند. خیلی سخت گذشت بر همسرم هم. حالا شاید تقدیر خود الهی بود که توی اون مدت بعد از این حادثه درگیر وضعیت جسمیشون باشن تا بیشتر بخوان متوجه بشن که چه اتفاقی افتاد، چون تا چندین روز خبر نداشتن این اتفاق افتاده. این اتفاق چه اتفاقی بود؟ اینکه دخترمون از دست داده بودیم توی صحنه تصادف. شما دختر خانمتون رو توی این حادثه از دست داد؟ بله، من دخترم مدیسا 4 سالش بود، 4 سال و نیمش بود که توی این تصادف متاسفانه بله. حالا البته الان من دیگه واقعا از صمیم قلب میگم اونقدر در واقع به خاطر از دست دادنشون ناراحت نیستم، ولی به خاطر اینکه خوب رفت، جای خوبی رفت، زمان خوبی رفت و اینکه میدونم جای خوبیه، جاش خیلی جای خوبیه. الان حالم خوبه، ولی خب اون موقع واقعا اذیت شده بودیم. تجربه‌ای که خودتون داشتین رو برای ما میگین؟ شهر ماجرا رو حالا اگه بخوام بگم، متوجه شدم که من در یک لحظه کل زندگیم از جلوی چشمم گذشت، مثل یک نگاتیوی. این تصادف نمیدونم من کی دیده بودم اینا رو. آیا در لحظه تصادف دیدم، آیا در زمان بیهوشی دیدم، تو اون بازه 7-8 ساعته؟ به هر حال بعد از بروز سانحه بوده. بعد از بروز سانحه این یادم بود. شما کل زندگیتون رو یک بار مرور شد صحنه های مهمی که برگشت از لحظه اولین چیزی که تو خاطرم هست که خیلی هم برام عجیبه، که من توی گهواره بودم و گهواره منو مادر پدرم داشتن تکون میدادن، خدا رحمتشون کنه. خیلی ازشون تعریف میشه که خیلی خانم خیلی خوبی بودن و مادر پدرتون؟ مادر بزرگ پدریم. و گهواره منو داشتن تکون میدادن. از اون لحظه گذشت کار مهمی که تو زندگی مثلا تو چه سن و سالی بود اون آقای گلستانی که توی گهواره بود؟ خودمو بچه میدیدم. تو چه سن و سالی حدوداً؟ یعنی همون یک سال، یک ماه، یک سال، 1.5 سال اینجوری، 1 سال 1.5 سال. و دقیقاً هم مادر بزرگ پدریم تا همون زمان فکر میکنم 1-2 سالگی من در قید حیات بودن. یعنی این اتفاق میتونه برام اتفاق افتاده باشه، چیز بعیدی نیست. ولی زندگی رو کامل مرور کردین. منتها وقتی برگشتین یه چیزهای مهم یادتون مونده. بله، مهم باشه. یعنی انگار کسی تختی کرده باشه و مثلا بین 5 سالگی فرضاً تا 12 سالگی شما هیچ اتفاقی نیفتاد، ولی یه دفعه 12 سالگی این اتفاق مهم افتاد. دوباره این اتفاق مهم افتاد. اتفاقاتی بودن که از دیدنشون خوشحال شدم، اتفاقاتی بودن که از دیدنشون مسلما خوشحال نشدم، مثل همه آدمای دیگه. چرا؟ از چه چیزایی خوشحال شدید یا نشدید؟ کارهای خوبی که انجام داده بودم خوشحال شدم، کارهای خوبی که انجام نداده بودم و خوشبختانه زیاد نبود. ولی اون لحظه احساس می‌کردی که نشون دادنش آدمو اذیت می‌کنه. که کارکردهای خوب و بدتون رو می‌دیدین؟ بله، من دیدم همه رو. تا و شاد و ناراحت می‌شدین؟ بله، تا اومد گره خورد تا رسید به لحظه تصادف. و لحظه تصادف رو من از زمین ندیدم. اونجا تو مرور زندگی انگار مثلا یه دوربینی با فاصله 100 متری از بالا داره میگیره.
این شکلی دیدم که بله یه پیچی هست، قبل از اینکه من این عکس‌ها رو دیده باشم یه پیچی هست و حالا یه پلی بوده و مثلا این سمت پل دره بوده، اون سمت حالا کامیونی هست. اینا رو من نمیگم رنگ کامیون هم دیدم، ولی متوجه شدم چه اتفاقی افتاد و توی این لحظه دوباره یه مکسی، حالا یه در واقع یه وقفه ایجاد شد. بعد احساس کردم که دارم میرم بالا و بعد مثل دود خودم رو میدیدم، یعنی احساس میکردم یه غبارم. یکم برگردیم عقب‌تر. شما از فاصله 100 متری، ارتفاع 100 متری پیچ رو هم دیدید و اینکه یک کامیونی از اون پشت داره میاد و ماشین شما داره از این طرف میره. نه وقوع تصادف رو ندیدم دیگه. تا لحظه‌ای که همه جمعن و تصادف اتفاق افتاده. اینو در واقع بودم توی صحنه، ولی دیگه از 100 متری که من ندیده بودم. بله. یعنی طبق اون مستندات من بعدش به هوش اومدم، تو صحنه هم به هوش بودم، ولی دیگه از بالا ندیده بودم. یعنی در مرور زندگی اینجا مکان واسه شما اون مکانی نبود که مغز تجربه کرده بود. احساس یعنی اگر چیزی بله. چشم شما دیده بود که الانم به یاد نمیارید، اون موقع هم به یاد نمی آوردین، باز چیزی در مغز ثبت میشد که از زاویه زمینی بود، ولی در مرور زندگی این نبود که بگیم آقا به حافظه مغزش مراجعه کرده، بلکه رفتید از بالا، جایی که اصلا تو حافظتون چنین چیزی وجود نداشته. من اینجا یه پرانتز باز کنم، واقعا هیچ مطالعه خاصی راجع به تجربه پس از مرگ نداشتم قبلش. هیچ مطالعه‌ای هم نداشتم. هیچ مطالعه خاصی نداشتم در این زمینه. که خیلی حواسم بود تأثیر بذاره رو ذهنیت‌های شما و اینکه انتظار داشته باشم که چیزی رو دیده باشم. بله، که اصلا مرور زندگی وجود داره. بله. و تا چند روز هم اهمیت نمیدادم، واقعا نمیدونستم چه اتفاقی. من گفتم شاید چی دیدم، مثلا من مبهم بود که چی دیدم برای خودم. و بعدش حالا احساس کردم که خیلی سبک شدم، دارم میرم بالا و این احساس که انگار باز یکی میگفت بهم، یعنی میگفت مثلا ببین جوری احساس کن، ببین مثلا یکی انگار بهم نهیب میزد، نمیدیدم کسی رو ولی انگار کسی به خودم نهیب میزد که اینجوریه که مثلا آدم از کالبد جدا میشه دیگه، تو بند کالبد فیزیکی نیستید شما. بالا رفتن، سبک بودن خیلی لذت بخش بود تا یه جایی رفتم. ولی خب برای من نکته‌ای که وجود داشت این بود که زمین همین زمین بود، آسمون همین آسمون بود، چیز متفاوت نبود، صحنه متفاوتی نبود. تا یه جایی رفتیم به ابرا رسیدیم، یعنی خودم بودم دیگه، به ابرا که رسیدم حس لذت بخشی بود اون لحظاتش. توی بالا رفتن متوجه نبودم چه اتفاقی افتاد. در اون لحظه‌ای که داشتم بالا میرفتم و واقعا خوب بود، حس خیلی قشنگی بود، دوست داشتم ادامه داشته باشه. ولی خب رسیدیم به جایی که دیگه ابرا بود و در اونجا من متوقف شدم. ابر یعنی همین ابرا، واقعا احساس دیگه بالاتر نرفتم. حالا اطراف رو نگاه کردم، متوجه شدم چه اتفاقی افتاد. از همون بالا میدیدم که مردم دارن میان، دور بیمارستان شلوغه، اینا رو میدیدم، متوجه میشدم و در اون لحظه باز همون بالا که بودم متوجه شدم بله این اتفاق برای من افتاده. ولی جسم خودم رو من ندیدم که مثلا از اون بالا متوجه شده باشم که جسم من روی تخت است. حالا انگار کسی بهم گفت اون سمت رو نگاه کن، همون ندای درون. طرف دیگه رو نگاه کردم، با فاصله مثلا 100 متر 200 متر دخترم پشت به من، با اینکه نمیدونم، اونم فکر نمی‌کنم، یعنی کالبدی نبود ولی میفهمیدم که روش به سمت من نیست، نشسته و یه عزمی نداشتم سمتش برم.
نحوه مشاهده چجوری بود؟ شما به یک طرف میدیدین یا همه طرف رو میدیدین؟ لحظه‌ای که بالا میرفتم، در حین بالا رفتن کامل احساس، یعنی همون لحظه هم احساس میکردم چشم ندارم که مثلا بخوام روبرومو ببینم، مثل همون غبار همه جا رو دارم میبینم. همه طرفی همه طرف رو میدیدم. بله. بعد بالا که بودم دور تا دورم ابر بود، اون لحظه‌ای که فرزندم رو باید میدیدم، باز اون نهیب درونی مثلا متوجهم کرد که اون ناحیه رو ببینید که بچه اونجا نشسته. چه بسا اگر چهره رو میدیدین الان بیشتر اذیت بودین؟ صد البته. یعنی من اینم باز در ادامه همون باورپذیری بیشتر بهتون سخت می‌گذشت. باورپذیری شد. کمک کرد به باورپذیری این که تمام صد البته فعلا یه مدتی حالا جدا هستید و باز با هم خواهیم بود. کامل حضور ذهن دارم و اطرافیان هم میتونن اظهار نظر کنن، اینه که انقدر اینو با اعماق وجودم پذیرفته بودم که هیچ گلایه از خدا نداشتم تو مراسم. فقط میگفتم که این رحمت خدا بود، این لطف خدا بود و برام ارزش داشت که دیگران که منو دارن میبینن ببینن که من راضیم، من پذیرفتم. آیا هیچ تصوری از گذر زمان داشتید؟ یعنی که الان شد 10 دقیقه، الان شد 20 دقیقه، شد 1 ساعت، یا نه زمان اصلا موضوعیت نداشت؟ فکر میکنم زمان موضوعیت نداشت، به خاطر اینکه نمیدونم من چقدر بیهوش بودم تو این اتفاقات برای من افتاده. ولی وقتی که اولین بار تعریفم کردم برای همسرم، بهش گفتم انگار 70 سال این ماجراها طول کشید، یعنی انگار کل زندگی رو واقعا لمس کردید تا مثلا، یعنی نه تنها 35 سال که بلکه بیشتر، زمان خیلی خیلی طولانی. مثل همه؟ الان هم میترسم، ولی از نوع مرگ میترسم، نه از خود مرگ. از نوع مرگ یعنی که شما چجور آدمی باشید و بمیرید میترسید؟ ممنونم که تصحیح کردید. از نوع مردن میترسم. همیشه میگم خدا کنه آدم در بهترین لحظاتش باشه. نوع مردن یعنی این که نوع مردن مثلا خفگی توی آب باشه، تصادف باشه. نوع مرگ یعنی چی؟ لحظه مردن که در لحظه مردن در حال چه کاری هستی؟ اینقدر از کار، اینقدر از آدم، کار خودت. بله، اینقدر آدم مطالعه میکنه میبینه که افرادی که یک عمر خوب بودن، خوب زندگی کردن، همه ما بعضی لحظات غافل میشیم از زندگی. وقتی به بدن برگشتین چه احساسی داشتین؟ چطور برگشتین؟ حالا بعد از اینکه اون حائلی که عرض کردم بین من و دخترم احساس کردم وجود داره و یه حالتی انگار برای شخص خودم جوری بود که انگار اینجا باید خداحافظی کرد و برگشت و بعد درد خیلی شدیدی رو احساس کردم توی کل وجودم. یه دردی که هیچ وقت نمیتونستم اسمشو بگم، نمیدونم. بعضی وقتا مثلا به همسرم میگفتم درد خالی بودن، مثلا میتونی اسمشو بذاری. درد خالی بودن؟ درد خالی بودن، درد خلا، اینکه احساس میکنی از داخل مثلا چیزی نیست داخلت و باید پر بشی و احساس پر شدن، یک اول خالی درد داره و باید پر بشی و چیزی نبود که باب میلم باشه. خیلی اذیت کننده بود اون درد. یعنی درد جسمی بود، روحی بود یا هر دو؟
بعید میدونم جسمی بوده باشه. چرا؟ چون بعدش که من به هوش اومدم دیگه همچین دردی رو اصلا نداشتم. یعنی موقعی که روح شما به بدن شما، کالبد شما برگشت، شما درد روحی شدید داشتین. من موقع نمیدونستم که این بازگشت بوده یا چه چیزی بوده. فقط بعد از مطالعاتی که برای در ادامه داشتم فهمیدم که بله در جای دیگه هم نوشته که این درد بازگشت روح به جسمه، ولی واقعا چیزی نیست که بتونم تصور کنم یا تجسم کنم، از بس که شدید بود. یعنی هیچ درد مشابهی وجود نداشته؟ هیچ درد مشابه، چون دستم نبود بگم دستم درد میکرد، پام نبود. من بالاخره آدم در زندگی حادثه‌ای برش پیش بیاد، من دستم مثلا چند بار اتفاق افتاده بود دستم اذیت شده بود، درد آدم میفهمه از کجا از اعضا و اندام شما نبود، ولی همه بود. باز همه وجودتون بود. همه وجود بود. دردی به اون شدت تا الان در عمرتون داشتین؟ ابدا. و بعید میدونم بشه اصلا جسمانی درد جسمانی گذاشته اسمش، چون اگه همچین دردی درد جسمانی می بود یقینا بعد از اینکه به هوش می اومدم تا یه مدت همراه می بود. در حالی که بعد از اینکه به هوش اومدم من فکر نکنم نیم ساعت یک ساعت بعد داشتم راه میرفتم از این اتاق به اون اتاق، صحبت میکردم، کلنجار سر این اون داد میزدم، عصبانیتم میخواستم یه جوری خالی بکنم خودمو، اصلا دردی نداشتم به هیچ وجه. بنابراین بعدم مطالعه کردم بود، یعنی یک لحظه بود، لحظه بازگشت بود. حتما بر اساس مستنداتی که وجود داره همینه. بله. یعنی یکی دیگه از دلایل این که علاوه بر این که هیچ عضوی هیچ اندامی درد نمی‌کرد، ضمناً باقی هم نموند که جسمتون بگه یه قسمتش دردناک باقی موند. خیلی برام واقعی بود این لحظه، این درد بسیار درد واقعی بود. و قطع شدنش هم واقعی بود. این که یعنی قطع شدن درد بهم کمک کرد که من بفهمم انگار یه جابجایی اینجا اتفاق افتاده و دوباره زندگی جسم. Hello, Mr. Professor. Hello, Abbas, and the audience of زندگی پس از زندگی. As you know, همونطور که میدونید خیلی ها واقعی بودن این تجربه ها رو باور نمی کنن. چه سند و دلیلی میشه به این افراد ارائه کرد طوری که برای اونا قابل قبول باشه؟ خیلی طبیعیه که اشخاص در ابتدا این نوع ادراکات و دریافت‌ها رو توهم بشمارن، چون این تجربیات خیلی از اتفاقات روزمره ما فاصله دارن. اما هرچه ما عمیق‌تر و از نزدیک خودمون رو با این پدیده درگیر کنیم، علامت سوال‌های بیشتری به وجود میاد که مانع فرضیه توهم بودن این تجربه ها میشه. یکی از دلایل مسئله تجربه خروج از کالبده، یعنی اشخاص گزارش کردن که بیرون از بدن خودشون بودن و از بیرون شرایط رو میدیدن، شرایطی مثل تصادف یا عملیات احیا، و بعد از اون هم مشاهداتشون رو در اون لحظه جزء به جزء شرح دادن و این در حالتیه که در وضعیت عادی و با حواس پنجگانه و مغز هرگز امکان حس کردن یک همچین شرایطی وجود نداره و این دریافت‌ها خارج از محدوده توانایی حواس پنجگانه و مغز هست که یک گواه و سند روشن برای حقیقی بودن این تجربه خروج از کالبد هستند. دلیل دوم اینه که تجربه های نزدیک به مرگ در بستری فراتر از فرهنگ ها و باورهای شخصی رخ میده. توهم پدیده مشخصیه. مثلا هر انسانی خوابهایی برای نمونه مختص خودش رو داره و همچنین توهم‌های مخصوص به خودش رو. در واقع وقتی توهمی رخ میده مخصوص همون آدمه و شرایطی رو بازتاب میده که اون آدم در اون لحظه داره، ولی تجربه های نزدیک به مرگ در سطحی فراتر از فرهنگ ها و باورهای ذهنی رخ میدن و شبیه به همدیگه هستند و این در واقع اثباتیه بر اینکه این تجربه ها توهم نیستند. سومین دلیل تأثیرات متعاقب و پیامدهای این تجربه. تجربه نزدیک به مرگ تأثیرات بسیار مثبتی بر تجربه گران داره، به این مفهوم که اونها دیگه هیچ وقت از مرگ نمی‌ترسن. اونا به وجود نیروی برتر اعتقاد پیدا می‌کنن.
به مسائل معنوی علاقه‌مند میشن و برای عبادت ارزش بیشتری قائل میشن. انسان‌هایی که این تجربه رو دارند، ارزش‌هاشون تغییر پیدا میکنه. یعنی بیشتر از وابستگی‌های مادی به روابط اجتماعی و انسانی اهمیت میدن. و این هم یک دلیل دیگه است برای اینکه این تجربه ها توهم نیستند و چه دلیلی داره که یه توهم چنین پیامدهای مثبتی رو بر زندگی و رفتار اجتماعی یک انسان بگذاره. از نگاه من این علتها کافی هستند که تجربه نزدیک به مرگ رو پدیده‌ای بدونیم که به ارتقا و تغییر آگاهی کمک میکنه. شرایطی خاص که در اون انسان با نیروی والاتری ارتباط برقرار میکنه، به صورتی که در زندگی روزمره خودش براش میسر نیست. از وقتی که در اختیار ما گذاشتید ممنونم.